اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. حساب مردم به آنها نزدیک شده است در حالی که آنها در غفلت روی گردانند. ما یأتیهم من ذکر من ربهم محدث الا استمعوه وهم یلعبون. هیچ پند تازه‌ای از جانب پروردگارشان برای آنها نمی آید مگر آنکه بازیکنان به آن گوش می دهند. لاهیة قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. در حالی که دلهایشان غافل و در لهو سرگرم است و کسانی که ستمکار بودند پنهانی نجوا کردند و گفتند آیا جز این است که او بشری مانند شماست؟ آیا به جادو روی می آورید در حالی که حقیقت را می بینید؟ قال ربی یعلم القول فی السماء والارض وهو السمیع العلیم. پیامبر گفت پروردگارم هر سخنی را که در آسمان و زمین باشد می‌داند و او شنوای داناست. بل قالوا اضغاث احلام بل افتراه بل هو شاعر فلیأتنا بآیة كما ارسل الاولون. بلکه آنها گفتند آنچه او آورده خوابهای آشفته است، بلکه آن را به دروغ به خدا افترا بسته است. نه بلکه او شاعر است. پس اگر راست میگوید برای ما معجزه‌ای بیاورد چنان که پیامبران پیشین فرستاده شدند. ما آمنت قبلهم من قرية اهلكناها افهم یؤمنون. پیش از آنها هیچ آبادی و قریه‌ای که آن را هلاک کردیم ایمان نیاورده بودند. آیا اینها ایمان میآورند؟ وما ارسلنا قبلك الا رجالا نوحی الیهم فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون. و ای پیامبر پیش از تو جز مردانی را که به آنها وحی می کردیم نفرستادیم. پس ای مردم اگر نمیدانید از اهل کتاب بپرسید. وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. و ما آنها را پیکرهایی که غذا نخورند قرار ندادیم و در دنیا جاوید هم نبودند. ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين. سپس وعده ای را که به آنها داده بودیم راست گردانیدیم. پس آنها و هر که را که خواستیم نجات دادیم و مسرفان را هلاک کردیم. لقد انزلنا الیکم کتابا فیه ذکرکم افلا تعقلون. به راستی به سوی شما کتابی نازل کردیم که آواز و عزت شما در آن است. آیا خرد نمی ورزید؟ وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين. چه بسیار شهرهایی را که ساکنانش ستمکار بودند
در هم شکستیم و بعد از آنها قوم دیگری را پدید آوردیم. فلما احسوا بأسنا اذا هم منها یرکضون. پس چون عذاب ما را احساس کردند ناگهان آنها از آنجا می گریختند. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. گفتیم فرار نکنید به سوی خانه هایتان و نعمتهایی که در آن آسوده بودید بازگردید باشد که بازخواست شوید. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين. گفتند وای بر ما، یقینا ما ستمکار بودیم. فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين. پس پیوسته فریادشان این بود تا آنکه آنها را چون کشت درو شده خاموش ساختیم. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين. و ما آسمان و زمین و آنچه را که در میان آن دو است به بازیچه نیافریدیم. لو اردنا ان نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا ان كنا فاعلین. اگر می‌خواستیم که سرگرمی بگیریم همانا آن را از نزد خودمان برمی گرفتیم اگر چنین کاری می‌کردیم. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. بلکه ما حق را بر باطل می افکنیم پس آن را در هم می شکند و ناگاه آن باطل نابود می شود و وای بر شما از آنچه توصیف می کنید. وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون. و هر کس که در آسمان ها و زمین است از آن اوست و آنان که نزد او هستند هیچگاه از عبادتش سرکشی نمی کنند و هرگز خسته نمی شوند. يسبحون الليل والنهار لا يفترون. شب و روز تسبیح میگویند سستی نمیورزند. ام اتخذوا آلهة من الارض هم ينشرون. آیا آنها معبودانی از زمین برگزیده اند که آنها مردگان را برمی انگیزند؟ لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون. اگر در این دو معبودانی جز الله بود مسلما هر دو تباه می شدند و نظام هستی به هم می خورد. پس منزه است خداوند پروردگار عرش از آنچه آنها توصیف می کنند. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. او از آنچه می کند بازخواست نمی شود و آنان بازخواست می شوند. ام اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون. آیا به جز او معبودانی را برگزیده اند؟ بگو دلیلتان را بیاورید. این پند کسانی است که با من هستند و پند آنان که پیش از من بودند، بلکه بیشتر آنها حق را نمیدانند، لذا آنها از آن روی گردانند.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. و ما پیش از تو هیچ پیامبری را نفرستادیم مگر آنکه به او وحی کردیم که معبودی جز من نیست، پس تنها مرا عبادت کنید. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مکرمون. و گفتند خداوند رحمان فرزندی برگزیده است، او منزه است، بلکه آنان بندگان گرامی او هستند. لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. هرگز در سخن بر او پیشی نمیگیرند و به فرمان او کار میکنند. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. خداوند آنچه که در پیش روی آنهاست و آنچه که پشت سر آنهاست میداند و آنها جز برای کسی که خداوند از او خوشنود باشد و بپسندد شفاعت نمی کنند و آنها از ترس او بیمناکند. ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين. و هر کس از آنها بگوید همانا من به جای او معبود هستم، پس سزای چنین کسی را جهنم می‌دهیم و ستمکاران را اینگونه سزا می‌دهیم. اولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. آیا کسانی که کافر شدند ندیدند که آسمانها و زمین به هم پیوسته بودند، پس ما آنها را از یکدیگر باز کردیم و هر چیز زنده ای را از آب پدید آوردیم، آیا ایمان نمی آورند؟ وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. و در زمین کوه‌های استوار قرار دادیم که مبادا آنها را بلرزاند و در آن راه‌هایی گشاده قرار دادیم باشد که آنان راه یابند. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. و آسمان را سقفی محفوظ قرار دادیم و آنها از آیات آن روی گردانند. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. و او کسی است که شب و روز و خورشید و ماه را آفرید، هر یک در مداری شناورند. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد افئن مت فهم الخالدون. و پیش از تو ای پیامبر برای هیچ بشری جاودانگی قرار ندادیم، آیا اگر تو بمیری پس آنها جاوید خواهند بود؟ كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. هر کسی چشنده مرگ است و شما را به بدی و نیکی آزمایش می‌کنیم و به سوی ما بازگردانده می‌شوید. وَإِذَا رَآكَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِن يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزُوًا أَهَذَا الَّذِي يَذْكُرُ آلِهَتَكُمْ
أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون. و کسانی که کافر شدند هنگامی که تو را ببینند فقط تو را به ریشخند میگیرند و میگویند آیا این همان کسی است که معبودان شما را به بدی یاد میکند در حالی که خودشان یاد خداوند رحمان را انکار میکنند. خلق الإنسان من عجل سأريكم آیاتی فلا تستعجلون. انسان از شتاب آفریده شده، به زودی آیات خود را به شما نشان خواهیم داد، پس شتاب نکنید. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. و میگویند اگر راست میگویید این وعده قیامت کی خواهد بود؟ لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون. اگر کسانی که کافر شدند میدانستند زمانی که قیامت فرا رسد نمیتوانند شعله‌های آتش را از چهره‌هایشان و نه از پشت‌هایشان باز دارند و نه کسی آنها را یاری می کند، چون این نمی گفتند. بل تأتیهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون. بلکه حق این است که آن ناگهانی به سراغشان می آید، پس مبهوتشان می کند، آنگاه نمی توانند آن را دفع کنند و نه به آنها مهلت داده شود. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذین سخروا منهم ما كانوا به یستهزئون. و به راستی به پیامبران پیش از تو نیز استهزا شد، پس آنچه را مسخره می کردند از عذاب الهی دامان کسانی از آنها را که مسخره می کردند گرفت و هلاک شدند. قل من یکلؤکم باللیل والنهار من الرحمن بل هم عن ذکر ربهم معرضون. ای پیامبر بگو چه کسی شما را در شب و روز از عذاب خداوند رحمان نگاه می دارد؟ بلکه حق این است که آنها از یاد پروردگارشان روی گردانند. ام لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون. آیا آنها معبودانی دارند که می توانند آنها را در برابر عذاب ما حفظ کنند و باز دارند؟ آنها نمی توانند خودشان را یاری دهند و نه آنها از عذاب ما محفوظ هستند. بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون. بلکه ما آنها و پدرانشان را از نعمتهای دنیوی بهره‌مند ساختیم تا اینکه عمرشان به درازا کشید و مغرور شدند. آیا نمی بینند که ما پیوسته به سراغ سرزمین کفر می آییم که آن را از اطراف و دامنه هایش می کاهیم؟ آیا آنها پیروزند یا ما؟ قل انما انذركم بالوحی ولا يسمع الصم الدعاء اذا ما ينذرون.
ای پیامبر بگو من تنها شما را به وحی هشدار می‌دهم و کران هنگامی که هشدار می‌شوند ندا را نمی‌شنوند. ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين. اگر شمعی از عذاب پروردگارت به آنها برسد قطعا خواهند گفت ای وای بر ما، بیگمان ما همگی ستمکار بودیم. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. و ما در روز قیامت ترازوهای عدل را می نهیم، پس به هیچ کس هیچ ستمی نمی شود و اگر عملی به مقدار سنگینی یک دانه خردل باشد آن را به حساب می آوریم و حسابرسی ما کافی است. ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين. و به راستی به موسی و هارون فرقان و روشنی و پندی برای پرهیزگاران دادیم. الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون. همانا کسانی که در نهان از پروردگارشان میترسند و آنان از قیامت بیم دارند. وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون. و این قرآن پند مبارکی است که آن را نازل کردیم، آیا شما آن را انکار می‌کنید؟ ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. به راستی ما پیش از این به ابراهیم رشد را دادیم و به حال او آگاه بودیم. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون. چون به پدرش و قومش گفت این مجسمه ها چیست که شما به پرستش آنها دل نهاده اید؟ قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. گفتند ما پدران خود را پرستش کنندگان آنها یافته ایم. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. ابراهیم گفت به راستی شما و پدرانتان در گمراهی آشکار بوده اید. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين. گفتند آیا برای ما سخن حق را آورده ای یا تو از بازی کنندگانی؟ قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين. گفت بلکه پروردگار شما پروردگار آسمان ها و زمین است، آنکه آنها را پدید آورد و من بر این سخن از گواهانم. وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. و آهسته گفت به خدا سوگند بعد از آن که پشت کنان روی بگردانید برای نابودی بت‌های شما تدبیری خواهم اندیشید. فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. پس در غیاب بت پرستان
همه آنها جز بت بزرگشان را قطعه قطعه کرد، باشد که به سوی او بازگردند. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمین. و هنگامی که به بتخانه آمدند و دیدند، گفتند هر کسی که با خدایان ما چنین کرده است مسلما او از ستمکاران است. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له ابراهیم. عده‌ای گفتند شنیدیم جوانی که او را ابراهیم میگویند بتها را به بدی یاد میکرد. قالوا فأتوا به على اعین الناس لعلهم یشهدون. گفتند پس او را در برابر دیدگان مردم بیاورید، باشد که آنها گواهی دهند. قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا یا ابراهیم. هنگامی که ابراهیم را حاضر کردند گفتند ای ابراهیم آیا تو این کار را با خدایان ما کرده ای؟ قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. گفت بلکه این بزرگشان این کار را کرده است، پس از آنها بپرسید اگر سخن میگویند. فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون. آنگاه آنها به خود بازگشتند، پس گفتند بیگمان شما خود ستمکار هستید. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. سپس سر به زیر انداختند و گفتند مسلماً تو میدانی که اینها سخن نمیگویند. قال افتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم. ابراهیم گفت آیا به جای الله چیزی را میپرستید که هیچ نفعی برای شما ندارد و نه زیانی به شما میرساند؟ اف لكم ولما تعبدون من دون الله افلا تعقلون. اف بر شما و بر آنچه به جای الله میپرستید، آیا نمی اندیشید؟ قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلین. گفتند او را بسوزانید و معبودان خود را یاری کنید اگر کننده کاری هستید. قلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراهیم. سرانجام آنها او را به آتش انداختند، ولی ما گفتیم ای آتش بر ابراهیم سرد و سلامت باش. و ارادوا به کیدا فجعلناهم الاخسرین. و آنها خواستند برای نابودی او نیرنگ ورزند، پس آنها را زیانکارترین مردم قرار دادیم. و نجیناه ولوطا الى الارض التي باركنا فيها للعالمین. و او و لوط را به سرزمینی که در آن برای جهانیان برکت داده ایم نجات دادیم. و وهبنا له اسحاق و یعقوب نافله و کلا جعلنا صالحین. و اسحاق و افزون بر او نوه‌اش یعقوب را به او بخشیدیم و همه آنها را شایسته قرار دادیم. وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا
وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. و آنها را پیشوایانی قرار دادیم که به فرمان ما مردم را هدایت می کردند و انجام کارهای نیک و برپا داشتن نماز و ادای زکات را به آنها وحی کردیم و آنها همه عبادت گزار ما بودند. ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين. و لوط را حکمت و دانش دادیم و او را از شهری که مردمانش اعمال زشت و پلید انجام می‌دادند نجات دادیم. بیشک آنها مردم بد فاسقی بودند. و ادخلناه فی رحمتنا انه من الصالحین. و او را در رحمت خود داخل کردیم، بیگمان او از صالحان بود. ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم. به ای پیامبر، نوح را به یاد آور هنگامی که پیش از آن ما را ندا داد، پس ما دعایش برای او اجابت کردیم. آنگاه او و خاندانش را از اندوه بزرگ نجات دادیم. ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين. و او را بر قومی که آیات ما را تکذیب کرده بودند یاری دادیم، بیگمان آنها قوم بدی بودند، پس همه آنها را غرق کردیم. وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين. و داوود و سلیمان را به یاد آور هنگامی که درباره کشتزاری که گوسفندان قوم شبانه در آن چریده بودند داوری می کردند و ما بر حکم آنها شاهد بودیم. ففهمناها سلیمان وكلا آتینا حکما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. پس آن را به سلیمان فهماندیم و به هر یک از آنان حکمت و دانش عطا کردیم و کوه‌ها و پرندگان را با داوود مسخر ساختیم که همراه او تسبیح می گفتند و ما این همه را انجام دادیم. وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون. و ساختن زره را به خاطر شما به او آموختیم تا شما را از آسیب جنگ هایتان محفوظ دارد، پس آیا شکرگزار هستید؟ ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين. و تند باد را مسخر سلیمان کردیم که به فرمان او به سوی سرزمینی که در آن برکت دادیم حرکت می کرد و ما بر هر چیز آگاهیم. ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين. و از شیاطین کسانی را مسخر کردیم که برایش غواصی می کردند و کارهایی غیر از این نیز انجام می دادند و ما حافظ آنها بودیم.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. ای پیامبر، ایوب را به یاد آور هنگامی که پروردگارش را ندا داد رنج و بیماری به من رسیده است و تو مهربانترین مهربانانی. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. پس ما دعای او را اجابت کردیم و رنج و ناراحتی که داشت برطرف ساختیم و خانواده اش و نیز همانندشان را با آنها به او بازگرداندیم تا رحمتی از جانب ما و پندی برای عبادت کنندگان باشد. و اسماعیل و ادریس و ذا الکفل کل من الصابرین. و اسماعیل و ادریس و ذوالکفل را بیاد آور که همگی از صابران بودند. و ادخلناهم فی رحمتنا انهم من الصالحین. و ما آنها را در رحمت خود وارد کردیم، بیگمان آنها از صالحان بودند. و ذنون اذ ذهب مغاضبا فظن ان لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. و ذنون را به یاد آور هنگامی که خشمگین از میان قومش رفت، پس چنین پنداشت که ما هرگز بر او تنگ نمیگیریم. پس وقتی که در شکم ماهی فرو رفت در تاریکی ها ندا داد که خداوندا هیچ معبودی جز تو نیست، تو منزهی، بیگمان من از ستمکاران بودم. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. پس دعای او را اجابت کردیم و از اندوه نجاتش دادیم و این گونه مؤمنان را نجات می دهیم. و زکریا اذ نادى ربه رب لا تذرنی فردا و انت خیر الوارثین. و زکریا را به یاد آور هنگامی که پروردگارش را ندا داد پروردگارا مرا تنها مگذار و تو بهترین وارثانی. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. پس دعای او را اجابت کردیم و یحیی را به او بخشیدیم و همسرش را بعد از آن که نازا بود برایش شایسته و آماده بارداری گردانیدیم. بیگمان آنها همواره در کارهای خیر می شتافتند و در حال بیم و امید ما را می خواندند و پیوسته برای ما فروتن بودند. والتي احصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. ای پیامبر، به یاد آور زنی را که شرمگاهش را پاک نگاه داشت، پس ما از روح خود در آن دمیدیم و او و فرزندش را نشانه ای برای جهانیان قرار دادیم. این هذه امتكم امة واحدة وانا ربكم فاعبدون. بی تردید این است آیین شما که آیینی یگانه است
و من پروردگار شما هستم، پس مرا پرستش کنید. وتقطعوا امرهم بینهم كل الینا راجعون. و گروهی از پیروان انبیا در میان خود در امر دینشان فرقه فرقه شدند، همگی به سوی ما باز می‌گردند. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. پس کسی که از کارهای شایسته انجام دهد در حالی که مؤمن باشد، کوشش او ناسپاسی نخواهد شد و بیگمان ما اعمالش را برایش می‌نویسیم. وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون. و مردم هر شهری را که بر اثر کفر و گناه آن را هلاک کردیم، محال است که به دنیا بازگردند. حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون. تا وقتی که سد یأجوج و مأجوج گشوده شود و آنها از هر تپه و بلندی شتابان سرازیر گردند. واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. و وعده حق نزدیک شود، پس در آن هنگام چشمهای کسانی که کافر شدند از وحشت خیره ماند، گویند ای وای بر ما که از این واقعه در غفلت بودیم، بلکه ما ستمکار بودیم. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون. یقینا شما و آنچه به جای خدا می پرستید هیزم جهنم هستید، شما در آن وارد خواهید شد. لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون. اگر اینها معبودانی بر حق بودند هرگز وارد آن نمی شدند و آنها همگی در آن جاودان خواهند ماند. لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون. برای آنها در آن ناله های دردناکی است و آنها در آن چیزی نمی شنوند. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. به راستی کسانی که پیشتر از سوی ما وعده نیکویی برای آنها مقرر شده است، آنها از آن دور نگاه داشته می شوند. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. آنها حتی صدایش را نمی شنوند و در آنچه دلشان بخواهد جاودانه هستند. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. وحشت بزرگ قیامت آنها را اندوهگین نسازد و فرشتگان به استقبالشان آیند، گویند این همان روزتان است که به شما وعده داده میشد. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. روزی که آسمان را چون توماری نوشته شده در هم میپیچیم، همان گونه که نخستین آفرینش را آغاز کردیم دیگر بار آن را باز می‌گردانیم. این وعده ای بر ماست، قطعا آن را انجام خواهیم داد.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. و به راستی بعد از ذکر در زبور نوشتیم که زمین را بندگان صالح من به ارث خواهند برد. این فی هذا لبلاغا لقوم عابدین. بیگمان در این امر برای گروه عبادت کنندگان پیام روشنی است. وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. و ای پیامبر تو را جز رحمتی برای جهانیان نفرستادیم. قل انما یوحى الی انما الهکم اله واحد فهل انتم مسلمون. بگو تنها به سوی من وحی می شود که همانا معبود شما معبود یگانه است، پس آیا شما تسلیم می شوید؟ فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ آذَنْتُكُمْ عَلَى سَوَاءٍ وَإِنْ أَدْرِي أَقَرِيبٌ أَمْ بَعِيدٌ مَا تُوعَدُونَ. پس اگر باز روی گردان شوند بگو من شما را یکسان آگاه کردم و نمیدانم آنچه که به شما وعده داده می شود نزدیک است یا دور. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. بیشک او سخن آشکار را میداند و نیز آنچه را در دل خود کتمان میکنید میداند. وَإِنْ أَدْرِي لَعَلَّهُ فِتْنَةٌ لَكُمْ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ. و من نمیدانم شاید این تأخیر عذاب برای شما آزمایشی و بهره‌مندی تا مدتی معین باشد. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. و پیامبر گفت ای پروردگارا به حق داوری کن و پروردگار ما خداوند رحمان است که از او استمداد می شود در برابر آنچه شما بیان می کنید.